ادامه برنامه‌های رادیوی تاجیکستان. السلام علیکم شنونده های گرامی، با توجه شما گفتاری ادبی از سلسله خوانش بدیعی اثر نویسنده بزرگ تاجیک صدرالدین عینی، یادداشت‌ها در قرائت عبدالرشید خوجامقلوف. قسم پنجم، گفتاری 134. تاریخ انقلاب فکری در بخارا. در سنه 1333 1334 هجری سکته به کار تجارتی جورابیک افتاد. جورابیک یکی از تاجران معتبری بخارا و همیشه در بازار رقیب عبدالرؤوف کاروانباشی بود. عبدالرؤوف کاروانباشی از این فرصت استفاده کردنی شده در صدد برباد دادن خاندان جورابیک افتاد. به جایی که اصلاح بین نماید، قرضخواهان را به یک صورت فجیعانه به جورابیک و خاندانش هجوم کنانده در کوچه و بازار بهار فضیحت اجتماعی انداخت. میرزا محی الدین که یکی از تاجران معتبر بود، دید که با کاروانباشی کاری جورابیک را اصلاح کردن ممکن نیست. متشخصان تجار را جمع کرده کاروانباشی را از میان برآورده کاری جورابیک را اصلاح کرد. از بس که اهل تجارت چندین سال باز از حرکت‌های کاروانباشی دلگیر بودند، همه متفق شده عبدالرؤوف کاروانباشی را از آقسقالی تجار عزل کرده غیاث آقسقال را به جایش نصب نمودند. از این سبب عبدالرؤوف کاروانباشی کینه سختی از میرزا محی الدین به دل گرفته منتظر وصول فرصت انتقام بود. عبدالرؤوف کاروانباشی هرچند از آقسقاری معزول شده باشد هم در بعضی امور مهمه به طریق غیر رسمی طرف مشاوره حکومت می افتاد. وقتی که خلل در نیت اصلاحات پروری حکومت وارد آمد، به طریق غیر رسمی با عبدالرؤوف کاروانباشی مشورت کرد. عبدالرؤوف کاروانباشی طبیعی بر ضرر اصلاحات فکر داد و به قلع و قمع میرزا محی الدین رفع شدن این قائله را بیان نمود. سایر تجار را که عموماً امیرپرست و مفتون خلعت‌های رنگارنگ پادشاهی بودند و علاوه بر این اکثری از حکومت مبلغ‌های بزرگ قرضدار بودند، کاروانباشی به عکس الحرکت حاضر کرد. چون روز شنبه بلوا و فتنه برپا شد و حرکت حکومت بخارا علی رؤوس الاشهاد معلوم گردید، همه به راهنمایی کاروانباشی داد از دست میرزا محی الدین گویان و ارک عالی برآمدند. همه و شریعتا گویان فریاد می زدند. قتل و غارت خانواده میرزا محی الدین را از حکومت طلب می کردند. میرزا محی الدین را به بغی و فساد نسبت می دادند. نمایندگان بزرگ کاروانباشی مخدومان هراتی نام همسایگانش بودند که همان روز خود را اولین حامی شریعت به قلم داده و واویلا می گفتند. بذات عبدالرؤوف کاروانباشی گریه کرده به اهل بلوا فرمان می داد و ما فی ضمیر خود را کتمان کرده نتوانسته می گفت. مرا میرزا محی الدین
قریب محو کرده بود. الحمدلله ملایان دیگر باره زنده هم کردند. عجبتر آن که جوربیک عرب که 1 سال پیش قریب بود به خواهش کاروانباشی تمام از آبروی و اعتبار جدا شده و خواهش کاروانباشی خانشین و محبوس گردد، لیکن به سبب یاربندی و معاونت میرزا محی الدین دعواهایش اصلاح یافته دوباره به بازار در آمده، هم تأمین معیشت می کرد، هم کم کم قرضهایش را ادا می نمود. این نیز امروز یکی از نمایندگان بزرگی کاروانباشی شده سر برداشت و از شدیدترین دشمنان میرزا محی الدین گردید. خبر فرستاده تمام ایل عرب را جمع کرد و کوبکاری تازان و مرغبازان و ککلیکبازان را که همه هم مسلکانش بودند در فتنه مهیا نمود و به ایشان علنا تعلیمات داد. ربایی: از اهل جهان امید یاری غلط است، آیین وفا و حق گزاری غلط است، چشمی مهر و توقعی ظلم و ستم داری غلط است، اگر نداری غلط است. دیریم که خالصاً لله کار کردن، منفعت عموم را در نظر آوردن و خدا را حاضر دیده و بندگان خدا تهمت نکردن در طبیعت جوربیک نباشد. باری مکافات حقوق شخصی را که در طبیعت هر حیوان هست باید رعایت می‌کرد. میرزا محی الدین با کاروانباشی بد نشد مگر برای کاری جوربیک. جوربیک دوباره به کار ندر آمد مگر به سبب میرزا محی الدین. در این صورت اگر به میرزا محی الدین یاری داده نمی توانیست، لااقل بی طرف می ایستاد. مرا ز نفعی تو امید نی، ضرر مرسان. چنانچه غیب الله خواجه، غیب الله بای شکر، کمال بیک پوستی بوز و عثمان بیک که همراه میرزا محی الدین شرکت تجارت را تأسیس کرده بودند و در بعضی کارهای عمومی مثل تهیه ارزاق رعیه در وقت قحط و اسرت و دیگر کارها همراهی می کردند، همین قدر حقوق را رعایت کرده علنا اظهار دشمنی به میرزا محی الدین نکردند و از انتقام حکومت و کاروانباشی نه اندیشیدند. هرچند یارمندی از دستشان نه آمد، خیانت هم نکردند و ضرری صریح هم نرسانیدند و بی طرف ایستادند. تأسف که جوربیک چقدر حقوق شناس و به چی درجه انسان بودنش را به خوبی نشان داد. پیشتر از این وقایع خودم بذات بارها دیده و از آدمان معتمد شنیدم که جوربیک دایم نیکی های میرزا محی الدین را به حق خودش یگان یگان شمرده گریه کرده دعا می کرد. پس معلوم می شود که آن همه نیکی ها را می دانسته است. پس سبب چی شد که در یک روز از خاطر برآورد؟ پس سبب چی شد که یک باره در سلک دشمنان میرزا محی الدین منسلک شد؟ در حل این معما دو معنا هست. اول آن که جوربیک از حکومت مبلغی بزرگی مدیون بود، بنابراین لازم دانست که به اشارت حکومت حرکت کند. چنانچه بعد از تسکین بلوا از حکومت عمل و معاش هم یافت. دوم، جوربیک مقرر کرد که اکنون میرزا محی الدین محو خواهد شد. بعد از این کار به دست عبدالرؤوف کاروانباشی خواهد افتاد. برای تسکین آتش انتقام عبدالرؤوف کاروانباشی به حق خودش لازم دانست که خدمت نمایانی به کاروانباشی نماید.
این حرکت نیست مگر از بددلی و حق ناشناسی و عدالت الهی را از خاطر برآوردن. دیگر سوداگران معتبر بخارا جماعه قرشیگیانند. ایشان از وقتی که به بخارا مسئله مکتب برآمد همیشه طرف اصلاح مکاتب بودند. فرزندان خود را به مکتب‌های نو خواناندند. وقتی که حکومت مکتب‌ها را بست و خانه خود معلم دست گرفته اولاد و خدمتکاران خود را می خواناندند. پس سبب بزرگی تکفیر ترقی پروران که مکتب نو باشد چقدر واهی بودنی این فکر را می دانستند. پس چی شد که در روزی بلوا و شریعت گویان برآمدند؟ سبب همان است که بیان یافت: غرض شخصی و حکومت پرستی. قرشیگی ها خود را از سلاله منقید به سلسله خانواده امارت حاضره می دانند و به نصرالله بی قرابتی مساهرت نیز داشتند. چون به نیت حقیقی امر و وزیر واقف شدند به حفظ منفعت حکومت برخواستند و به همان وسیله و شریعت ها که یگانه سبب تحریک عوام است چنگ زدند و خود را به صف پیش اهل بلوا جای دادند. علاوه بر این یوسف بیک نام از قرشیگی ها با میرزا اسام الدین پسر میرزا محی الدین عداوت داشت که امروز روز انتخاب بود. از خاندان قاسم خواجه حاجی لطیف خواجه که یکی از سوداگران مشهور بخارا بود از اوایل حال به دربار امیر تربیت یافته در رضاجویی حکومت از هیچ کار و هیچ چیز روی نمی گرداند. علاوه بر این مبلغی بزرگی از حکومت مدیون بود. با وجودی که مردی جهان دیده و لزوم اصلاحات را می دانست و چندگاه به خانه خود مکتبی نو تأسیس کرده بود، بنابر سببهای مذکور در روز بلوا یکی از بزرگان نمایندگان حکومت شد. یعنی به اشارت حکومت فتنه را چقدر که بر ضرر ترقی پروران شور دادن لازم باشد همان قدر شور داد. علاوه بر این بعد از مردن برادر خود عبیدالله خواجه حاجی لطیف خواجه در حق اولاد و انوار او وصی شده بود تا سن رشد برادرزاده خود فیض الله خواجه اکثر انوار عبیدالله خواجه را در ملک خود درآورده بود. از این سبب همیشه از مطالبه فیض الله خواجه در اندیشه بود. چون فیض الله خواجه یکی از پیشروان ترقی پرور بود، حاجی لطیف خواجه در صدد محو کردن برادرزاده خود افتاد. اگر فیض الله خواجه در کاغان فرار نمی کرد، حاجی لطیف خواجه دستگیرش کرده به حکومت می سپرد. چون در این دفتر چند بار نام فیض الله خواجه گذشت، مختصری نوشتن ترجمه حالش مناسب می نماید. فیض الله خواجه پسری عبیدالله خواجه مرحوم است. با وجود صغر سن تقریباً 20 ساله در کار تجارت مهارت پیدا کرده بود. در انقلاب بخارا و در حرکت اصلاح خواهانه همیشه مال و جان خود را در مهلکه انداخته در صف پیش ایستاد. مع تأسف از جهت حداثت سن و عدم تجربه خطاهای بزرگ کرد و سبب محویت و پریشانی عمومی گردید. اگر از این فلاکت ها عبرت گرفته باشد و حرکت خود را در راه مستقیم عقل و منطق گذارد، موفقیتش معمول است، وگرنه هر روز سبب فاجعه دیگر خواهد شد. چون سرآمدان اهل تجارت به دور کاروانباشی جمع شده در مقابل اصلاحات خواهان و حقیقتاً در مقابل میرزا محی الدین برخاستند، سایر کسانی که در بین کسبه و اصناف نامی داشتند ایشان نیز به خود رنگ شریعت خواهی داده و فریادی و شریعت همراهی کردند.
از این جمله جوربیک سیرکایی و حاجی عبدالله چای فروش موقعی مستثنای اشغال کرده فوته بگردن فریاد می زدن. اکثر علما ذاتاً به هر کاری نو مقابلند. بعد از عزل میر برهان الدین ایشان قدری تسکین یافته بودند. چون در نیت حکومت تبدل افتاد و میر برهان الدین دوباره به کار شروع کرد، طلبه و علما در لباس اولی خود زود ظاهر شدند. علامت خروج ایشان که بیرق برداشتن ترقی پروران بود، و مجردی بیرق را برداشتن، اول بعضی طلبه به هر مدرسه رفته طلبه را به فتنه دعوت کردند. چون عده اهل بلوا کثرت پیدا کرد، در رسته و بازار برآمده دکانها را به تهدید غارت و تاراج بنداندند و کسی را که به ایشان همراهی نکردنی شد به تهمت جدیدی ضرب و لط و دستگیر کردنی شدند. از طرف دیگر بعضی طلبه ها به تومانها رفتند، اهل کورا را به فتنه و آشوب دعوت کردند و جدیدان با ایرانیان و یهودیان بیرق برداشته ارک را تاختند و جناب عالی را عزل کردند و زنها را بی ستر کردند گفته مردم را در هیجان آوردند. از ملایان ملا قطب الدین، ملا خالمراد مفتی، ملا عبادالله مخدوم به اهل بلوا پیشروی و راهبری می کردند. پسران ملا روزی عرب که به بیباکی نام برآورده بودند، در ریگستان به نام شریعت خواهی نطقهای آتشین کرده مردم را در شور می انداختند. قاری عبادالله نام کسی بود که تمام عمرش به مدرسه در بداخلاقی گذشته بود. وقتی که به مدرسه کوکلتاش استقامت می کرد، هر هفته به حجره‌اش یک واقعه فجیعه بداخلاقی روی می داد. در سنه 1328 هجری در اول عهد وزارت نصرالله بی در گذری ایشان پیر به حولی ناربای نام همسایه خود به نیتی سوی قصدی در آمده دو کس را مجروح کرده، بنابر جمع شدن همسایگان و مأموران ضبطیه فرار کردنی شده و کوچه به دست مأموران میرشب افتاده به همین جنایت در زندان محکوم شده بود. به جلوس امیر آریم خان از عفو عمومی استفاده کرده از زندان برآمده بود. بعد از چندگاه به شفاعت برادری خودش که دعوای شیخی داشت، نصرالله بی خوشبیگی به گذری مهتری انبر امام و مدرس نصب کننده بود. در روزی بلوا این مرد اشهدترین شریعت خواهان بود. در خانقاه دیوان بیگی به مردم نطق می کرد و جماعت را به قتل و غارت عمومی ترقی پروران دعوت می نمود. ملا خالمراد مفتی و عبادالله مخدوم نیز به مدرسه امیر مدرس و تربیت یافتگان پادشاهی بودند. نقشبند خان نام پسری ایشانی سلطان خان که عمر دعوای ترقی پروری می کرد، امروز اول کسی بود که طلبه را به فتنه دعوت کرد. دور نیست که این شخص نیز از اشارت یافتگان از حکومت باشد، چنانچه بعد از تسکین بلوا تخصیصات بزرگ یافتنش به همین دلالت می کند. آنغرض روز شنبه تا عصر در ریگستان اهل بلوا ساعت به ساعت در تزاید بودند. وقتی عصر حکومت از بین اهل بلوا چند نفر وکیل انتخاب کننده سایرین را متفرق کرد. وکلا اینها بودند: ملا خالمراد مفتی، ملا عبادالله مخدوم، ملا قطب الدین، ملا شفقت الله خواجه و مظفر خواجه. امشب در تمام کوچه و بازار سربازهای حکومت قراول ایستاده
دوریه می زدند. مأموریتشان محافظت اموال عمومی از غارت و تاراج کردن و به هر کجا که ترقی پروری بینند دستگیر نمودن بود. وکلای ملایان این شب روایت حاضر کردند و از علما مهر کناندند. مضمون روایت به قرار مسموع این بود: ترقی پروران یاغی حکومت و اسیانکاری امارتند، بنابراین شرعاً اعدامشان لازم است. و حالان که به فرمان همایون اسیان کردگی خودهاشان بودند. اگر غیر از آن باز فرمان ضمنی حکومت داشته باشد، ترقی پروران از آن بیخبر بودند. فقیر قریب وقتی نماز خفتند به حولی یکی از احباب رفتند. از اخبار ایشان معلوم شد که مرا به هر کجا یابند دستگیر خواهند کرد. زیاده از این کار متحیر بودم. به دل می گفتم اگر گناهی جرید خوانی و مکتب خواهی باشد، این گناهی متقدم است و حالان که به خواهشی چیزی کس گناهگار نمی شود. مادام که اختیار اجرا و عدم اجرای آن کار به دست حکومت است، خواهش کننده را هیچ چیزی عاید نمی شود. در مسئله حاضره حکومت برای اصلاحات فرمان برآورد. در مقابل این فرقه نمایش شادیانه کردند و فرقه مانع آمدند. حاصل واقعه عبارت از همین است: اگر فرمان اصلاحات گناه است، طبیعی این کاری حکومت بود. اگر نمایش شادیانه گناه است، به همه معلوم بود که من تداخل نداشتم. بالعکس به قدر مقدور در ممانعت کوشیدم. اگر ممانعت در اصلاحات گناه است، در این فرقه نیز فقیر تداخل نداشتم. پس حیران بودم که حکومت مرا به چی دلیل گناهگار کرده باشد. والحاصل به چی سبب که باشد تعقیبات حکومت را در حق خود فهمیدم. ما ذالک به حجره خود آمدن را مناسب دیدم و نپسندیدم که برای من حولی دیگران پامال گردد. شب در حجره خوابیدم. راه فرار مسدود بود و امید خلاص مفقود، زیرا در تمام کوچه های شهر قراول و دوریه می گشت. در تحت دروازه های شهر نیز برای گرفتن امثال ما مأموران حکومت مهیا بودند. والحاصل فرار را مناسب ندیدم، زیرا یقین کردم که اگر فرار کنم در کوچه به دست خواهم افتادم. آن به که به حجره خود باشم و اگر مأموران حکومت آیند خود را تسلیم نمایم. نهایت مأموران حکومت مرا برده تحقیق و تفتیش خواهند کرد و اگر گناهی اثبات کنند حبس خواهند فرمود. در آن وقت گمان نداشتم که حکومت به قتل و اعدام امثال ما بیگناهان اقدام نماید. اما سایر آدمانی که گمانی مؤاخذه خود داشتند همه با اهل و اولاد به کاغان فرار کرده بودند که فقیر از آن احوال بیخبر بودم. صبح شد. بعد از ادای نماز رضا به قضا داده چای حاضر کردم و آشامیدم. واقعات روز یکشنبه و احوال فجیعانه خودم. بعد از طلوع آفتاب هنوز بقیه چای و دسترخوان بروی حجره بود که
از درون مدرسه آوازی پای بسیاری به طریق غیر منتظم آمدن گرفت. گفتم فاجعه رسید. فوراً برخاسته در را از درون بستم. میخواستم از دری پرتو فرار کنم. دیدم کوچه از اهل فتنه و بلوا مالامال بود. ناچار به کنج حجره خزیدم. درم را مهاجمین سخت زدند. چون آوازی نشنیدند متردد شدند که آیا در حجره کس باشد یا نی. به همسایگی من یک حاجی نمنگانی استقامت داشت. در ظاهری حال مردی متورع و پاکیزه اخلاق می نمود. 6 ماه باز مرا همسایه بود و حرکتی بدی از من ندیده بود. من نیز از این شخص حرکتی بدی ندیده بودم. لیکن امروز این شخص به جان من آتش زد و به مهاجمین گفت. شب به حجره بود و هم کسی بسیاری اینجا آمدند و مشورت داشتند. حاضر هم در حجره است. و حال آنکه فقیر شب در حجره تنها بودم. قبیل شام هرچند ملا محمود عرب پیشم آمده بود، لیکن بعد از ادای نماز شام فوراً رفت. دیگر کسی شب به حجره من نآمده بود. از این مردی ظاهر الصلاح اینقدر سعایت را با این همه افترا هرگز گمان نداشتم. محاکمه با حاجی را این الله موقوف گذاشته به حکایت دوامت نمایم. مهاجمین از طرف کوچه تریزه ام را شکستند. چون دیدم که علا ای حال مرا خواهند یافت، برخاسته خود را نمودم. دیدم که پیش مهاجمین آدمان خوشبیگی اند. گفتم من مهاجمین را اهل فتنه گمان کرده پنهان شده بودم. مادام که شما مأموران حکومتید، بی قید و شرط تسلیم می شوند. می خواستم سلب و جامه خود را دربر کنم. مأموران حکومت امان نداده از گریبانم گرفته از دری حجره که تقریباً 3 آلچین از زمین کوچه بلندی داشت کشاله کرده در زمینم زدند. مأموران خوشبیگی مرا زیر پای خود گرفته با لگدهای موزدار در بدنم کوفتند. از طلبه غیر از 2-3 نفر شاگردان خالمراد تاشکندی دیگر کس به من هجوم نکرد. مأموران خوشبیگی مرا سربرهنه در فایتون انداختند. خودهاشان نیز در فایتون نشستند. شما گفتار 134 رو از روی اثر نویسنده بزرگ تاجیک صدرالدین عینی یادداشت‌ها شنیدید. راوی عبدالرشید خوجمخلوف، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار ادبی از سلسله خوانش بدیعی.